وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. مرا چی شده که ذاتی را نپرستم که مرا آفریده است و به سوی او و تنها به سوی او بازگردانیده می شود. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا جز او معبودان دیگری را به خدایی بگیرم، موجوداتی را که اگر خدای رحمان به من اراده زیانی را بکند شفاعت ایشان از من چیزی را دفع نمی کند و مرا نجات نمی دهند، یعنی دادن نمی توانند؟ اینی اذا لفی ضلال مبین. و در آن صورت واقعا در گمراهی آشکاری می باشم. اینی آمنت بربکم فاسمعون. بیگمان من به پروردگار شما ایمان آوردم، لذا از من بشنوید. قیل ادخل الجنة قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. بعد از شهادتش به او گفته شد به بهشت درآی. گفت ای کاش قوم من آگاه می شدند به آمرزشی که پروردگارم به من ارزانی کرده و مرا از جمله گرامی شدگان قرار داده است. وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلین. بعد از وی بر قومش هیچ لشکری را از آسمان فرود نفرستادیم و نه هم ما فرود آرنده چنین لشکری می باشیم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. این جزا دادنشان جز یک آواز شدید نبود و ناگهان شعله زندگیشان خاموش شد. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ای وای بر این بندگان که هیچ پیامبری به ایشان نیامد مگر اینکه او را استهزا می‌کردند. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. آیا ندیدند که پیش از ایشان نسل‌های بسیاری را هلاک ساختیم که آنها به سوی ایشان باز نمی‌گردند؟ وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. هرچند همه ایشان در مجموع به نزد ما حاضر شدنی می باشند. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. و برایشان زمین مرده یعنی خشک نشانه است. آن را زنده گردانیدیم و از آن غله بیرون آوردیم که از آن میخورند. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. و در آن باغ‌هایی را از درختان خرما و انگور آفریدیم و در آن از چشمه‌ها جاری ساختیم تا از میوه آن بخورند. این میوه و غله را دستشان نساخته است، پس آیا شکر نمی کنند؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما
أنفسهم ومما لا يعلمون. پاک است آنکه همه چیزهای را که زمین می رویاند و از خود ایشان بنی نوع انسان را و از چیزهایی که نمیدانند همه را جفت آفرید. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. و شب بر ایشان نشانه است، از آن روز را می کشید، پس ناگهان اینان در تاریکی فرو می روند. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. و خورشید بر قرارگاه خود می رود، یعنی مدار خود را طی می کند. این از تقدیر خداوند صاحب قدرت منی و دانا. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. و برای ماه منزل‌های را مقرر کردیم تا به حالت چوب خشک شده خوشه خرما بازگردد، یعنی دوباره به شکل ماه نو درآید. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نه آفتاب را شایسته است که به ماه برسد و نه شب بر روز سبقت جوینده است، هر یک در مدار خود شنا می ورزد. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. و برای ایشان این نشانه است که ما ذریه یعنی نسل ایشان را در کشتی‌های انباشته شده برداشتیم. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. و برایشان همانند آن کشتی انباشته شده چیزی را که بر آن سوار می شوند آفریدیم. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ. اگر بخواهیم ایشان را غرق می کنیم، پس در این حال نه برایشان فریاد رسی است که صدایشان را بشنود و نه هم ایشان نجات داده می شوند. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِینٍ. مگر آنکه به رحمت خویش ایشان را نجات دهیم و برای اینکه تا دوره محدود بهره‌مندی حاصل کنند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. و چون به ایشان گفته شود و آنچه پیش روی شما گذشته است و آنچه پشت سر شما می گذرد بیندیشید، یعنی اعمال خود و مجازات آن را مورد مطالعه قرار دهید تا مگر از اعمال زشت خودداری کنید و به شما مرحمت شود. به این سخن اعتنایی نمی کنند. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. و هیچ آیه از آیات پروردگارشان به ایشان نمی آید مگر آنکه از آن روگردانند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مبین. و چون به ایشان گفته شود شما از آنچه خداوند برای شما داده است در راه خدا خرج کنید، کافران به مسلمانان میگویند آیا به کسی طعام بدهیم که اگر خداوند میخواست خود به او طعام میداد؟ نیستید شما مگر در گمراهی آشکاری. و یقولون
متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. کافران میگویند اگر شما راستگوی هستید عملی شدن این وعده کی خواهد بود؟ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. انتظار نمی کشند مگر یک آواز مهیبی را که ایشان را در حالی بگیرد که با هم به خصومت مشغولند. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. و در این حال نه معاونت کرده می توانند و نه هم به خانواده خود برگشته می توانند. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. در سور دمیده می شود و ناگهان ایشان از قبرها به سوی پروردگار خویش می شتابند. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. میگویند ای وای بر ما، چی کسی ما را از خوابگاه ما برانگیخت؟ آری این است آنچه خدای رحمان وعده کرده بود و پیامبران راست گفته بودند. این كانت الا صیحة واحدة فإذا هم جمیع لدینا محضرون. این برپا شدن قیامت صرف به یک آواز هیبتناکی صورت میگیرد و در این هنگام همگان به سوی ما حاضر آورده می شود. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. امروز بر هیچ کسی ستمی نمی شود و به جز آنچه می کردید جزا داده نمی شود. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. بیگمان اهل بهشت امروز مشغول ناز و نعمتند. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. ایشان و زنانشان در سایه ها بر تخت های تکیه زده اند. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. برای ایشان در آنجا میوه لذیذ و همه چیزهای خاطرخواه میسر است. سلام قولا من رب رحیم. به ایشان از طرف پروردگار مرحمتکار سلام گفته می شود. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ای مجرمان شما امروز جدا شوید. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای فرزندان آدم آیا از شما عهد نگرفته بودم که شیطان را پرستش نکنید که او دشمن آشکارای شماست؟ وأن اعبدوني هذا صراط مستقیم. و مرا بپرستید که این است راه راست. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. و بیگمان شیطان افراد بسیاری از شما را گمراه ساخت. آیا نمی دانستید؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون.
همان دوزخی که وعده داده می شدید. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. امروز در آن درآیید به سبب آنکه کافر بودید. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. امروز بر دهنشان مهر می نهیم و دستهایشان با ما سخن گویند و پاهایشان به آنچه می کردند گواهی می دهند. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. اگر بخواهیم چشمان ایشان را محو می کنیم، گیریم که برای پیمودن راه راست پیش دستی کردند، از کجا راه را می بینند؟ ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. و اگر بخواهیم ایشان را جا به جا مسخ می کنیم، در آن صورت نه بر راه خود ادامه داده می توانند و نه هم بازگشته می توانند. ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. و هر کی را عمر دراز می دهیم او را در خلقت او به ناتوانی اولیش باز می گردانیم، آیا نمی فهمند؟ وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. ما به او یعنی پیامبر شعر نیاموختیم و نه این کار شایسته اوست. این کتاب نیست مگر پندی و قرآنی روشن بیان تا کسی را که زنده است بترساند و بر کافران الزام آور شود. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون. آیا نمی بینند که ما برایشان از جمله چیزهایی که دستهای ما آن را ساخته از چارپایانی آفریدیم و باز ایشان مالک آنند؟ وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها یأکلون. این چارپایان را رامشان ساختیم که برخی از آنها وسیله سواریشان است و از برخی از آنها میخورند. ولهم فيها منافع ومشارب افلا يشكرون. و در آنها برایشان منفعت ها و نوشیدنی است، پس آیا شکر نمی کنند؟ واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. و جز خدا معبودان دیگری گرفتند به این امید که یاری شود. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. واقعیت این است که اینها توان یاری دادنشان را ندارند و اینان یعنی این بت پرستان بر ایشان لشکری است برای افتادن به دوزخ آماده شده. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. پس گفتارشان تو را اندوهگین نسازد،
بیگمان آنچه را ایشان پنهان می دارند و آنچه را آشکار می سازند می دانیم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. آیا انسان نمی بیند که ما او را از نطفه آفریدیم؟ با این هم او خصومت کننده آشکار است. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. و برای ما مثلی زد و منشأ آفرینش خود را فراموش کرده گفت چی کسی میتواند استخوان‌ها را در حالی که پوسیده است زنده سازد؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. بگو آنها را همان کسی زنده می سازد که در اول بار آنها را آفریده است و او به هر آفرینش داناست. ذاتی که برای شما از درخت سبز آتشی آفرید و شما از آن آتش می افروزید. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. آیا آن که آسمان‌ها و زمین را آفرید قادر نیست که مثل آنها را بیافریند؟ آری او تواناست و اوست آفریننده دانا. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. بیگمان فرمان وی این است که چون چیزی را اراده کند برایش میگوید شو و آن چیز فوراً می شود. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پس پاک است ذاتی که مالکیت و فرمان روایی همه چیزها به ید اوست و به سوی او بازگردانیده می شود. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد. سوگند به آن فرشتگانی که به گونه منظم صف کشیده اند و باز سوگند به آنانی که به گونه نیرومند انسان را از اعمال ناشایسته باز می دارند و باز سوگند به آنانی که ذکر را تلاوت می کنند. بیگمان خدای شما یکتاست. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه در میان آنهاست و پروردگار مشرق ها. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. ما بیگمان نزدیکترین آسمان را به زیور ستارگان بیاراستیم و نیز برای نگهداری از هر شیطانی سرکش. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. از این رو نمی توانند به سخنان عالم بالا گوش فرا دهند و از هر سو با تیرهای شهابی زده می شوند
تا رانده شوند و برایشان عذاب همیشگی است. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب جز آن که خبر ربودنی را برو باید و در دم تیر شهابی سوزان او را تعقیب کند. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. و از ایشان بپرس که آیا آفرینش اینها دشوارتر است یا چیزهای دیگری را که آفریده ایم؟ بیگمان ایشان را از گل چسبیده آفریده ایم. بل عجبت ويسخرون بلکه تو در شگفتی و آنها تمسخر می‌ورزند. وإذا ذكروا لا يذكرون و هنگامی که پند داده شوند پند نمیگیرند. وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. و چون نشانه را ببینند تمسخر میکنند و میگویند این جز جادوی آشکاری نیست. آیا هنگامی که مردیم خاک شدیم و مشت استخوان گردیدیم آیا باز برانگیخته میشویم یا پدران نخستین ما برانگیخته میشوند؟ قل نعم وأنتم داخرون. بگو بله، به خواری و ذلت برانگیخته میشوید. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. این صرف صدای مهیبی است. ایشان ناگاه منظره قیامت را میبینند و میگویند وای بر ما، این است روز جزا. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. به ایشان گفته می شود این همان روز فیصله است، روزی که آن را تکذیب می کردید. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسئولون ما لكم لا تناصرون. ستمگاران، همسران، همکاران و همردیفان و معبودانشان را جمع کنید، چیزهایی را که جز خدا می پرستیدند. پس ایشان را به راه دوزخ سوق دهید و ایشان را نگه دارید، حقا که ایشان مسئولند. و شما را چی شده که یکدیگر را کمک نمی کنید؟ بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بلکه ایشان در آن روز تسلیم شونده و به یکدیگر رو آوردند و از هم می پرسیدند. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. بعضشان به بعض دیگر می گفتند شما بودید که ظاهراً با خیرخواهی پیش ما می آمدید. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغین. گفتند بلکه شما خود مسلمان نبودید و ما با شما هیچ تسلطی نداشتیم، بلکه شما خود مردم سرکش بودید. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. اکنون بر ما اجرای حکم پروردگار ما لازم شد و یقینا عذاب را چشیدنی هستیم. فأغويناكم إنا كنا غاوين. شما را گمراه کردیم، حقا که ما گمراه بودیم.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين. پس در این روز ایشان در عذاب شریکند. بیگمان ما با مجرمان به این گونه معامله میکنیم. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. آره ایشان چنین بودند. چون به آنها گفته میشد جز خدا معبودی نیست تکبر می‌ورزیدند و میگویند آیا خدایان خود را به خاطر شاعر دیوانه ترک گوییم؟ بل جاء بالحق وصدق المرسلین. این درست نیست، بلکه او به حق آمده است و پیامبران پیشین را تصدیق کرده است. إنكم لذائق العذاب الأليم. بیگمان شما عذاب دردناکی را چشیدنی هستید. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين. و جز در برابر اعمالی که مرتکب می شدید مجازات نمی شوید مگر بندگان مخلص خداوند از عذاب برکنارند. أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين. این گروه برای ایشان روزی معلومی مقرر است. انواع میوه ها و ایشان محترمند. در بهشت های سرشار از نعمت بر تخت های روبروی یکدیگر قرار دارند. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين. دمادم جامی از شراب صافی به ایشان پیش کرده می شود. شراب سفید روشن لذت بخش برای نوشندگان. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. نه در آن سرگرانی است و نه هم ایشان بی خود می شوند. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. و از همسران پاک دامن برخوردارند که نگاه خود را از دیدن بیگانه نگاه داشته و چشمان درشت و زیبا دارند. در پاکیزگی و صفایی همچون تخمی اند که زیر سینه مرغ محفوظ مانده است. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. در این حال برخی رو به برخی دیگر آورده پرسش کنان به صحبت خود دوام میدهند. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. یکی از آنها میگوید من در دنیا هم نشینی داشتم که به من میگفت آیا تو از تصدیق کنندگان این سخن هستی که چون بمیریم و خاک و مشت استخوان شویم جزا داده خواهیم شد؟ قال هل انتم مطلعون. پس میگوید آیا میخواهید به او سری بکشید؟ فاطلع فرآه في سواء الجحیم. پس به او سری میکشد او را در وسط دوزخ میبیند. قال تالله إن كدت لتردین. میگوید سوگند به خدا که نزدیک بود مرا نیز به هلاکت بیندازی. ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین. اگر فضل پروردگار من نمی بود من نیز یقینا در میان احضار شدگان عذاب می بودم. افما نحن
نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. آیا درست است که ما مردنی نیستیم جز مرگ اول ما؟ آری و ما مجازات هم نمیشه. إن هذا لهو الفوز العظيم. بیگمان این همان پیروزی بزرگ است. لمثل هذا فليعمل العاملون. برای دستیابی به این چنین پیروزی باید تلاش کنندگان بکوشند. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم. آیا این نعمتها به حیث مهمانی بهتر است یا درخت زقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. بیگمان این درخت زقوم را عقوبتی برای ستمگاران گردانیده. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. این درختی است که در قعر دوزخ می روید. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. شگوفه های آن مانند کله های شیطان هاست. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. براستی که ایشان از آن میخورند و با آن شکمهای خود را پر میکنند. ثم إن لهم عليها لشوبا من حمیم. و در پی آن برای ایشان آمیختنی است از آب جوشان به حیث نوشیدنی. ثم إن مرجعهم لإلى الجحیم. سپس بیگمان بازگشت ایشان به دوزخ است. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. یقینا ایشان پدران خیش را گمراه یافتند و اکنون ایشان بر نقش قدم آنها می شتابند. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين. و یقینا پیش از ایشان نیز بس از پیشینیان گمراه شدند. واقعا در میانشان بیم دهندگانی را فرستادیم. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. پس ببین سرنوشت بیم داده شدگان چی بود؟ إلا عباد الله المخلصين. مگر بندگان مخلص خدا. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. بار نوح به حضور ما دعا کرد و ما نیک اجابت کننده ایم. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. او و کسانش را از بلیه بزرگ نجات دادیم. وجعلنا ذريته هم الباقين. و تنها دودمان او هم ایشان را باقی گذاشتیم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين. و بر او در میان آیندگان این رسم را گذاشتیم که سلام بر نوح در جهانیان. إنا كذلك نجزي المحسنين. آره ما به این گونه نیکوکاران را پاداش میدهیم. إنه من عبادنا المؤمنين. بیگمان او از بندگان مؤمن ماست. ثم أغرقنا الآخرين. سپس دیگران را غرق گردانیدیم. وإن من شيعته لإبراهيم. بیگمان ابراهیم از پیروان او بود. إذ جاء ربه بقلب سليم. چون با قلب سلیم به حضور پروردگار خویش آمد. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. هنگامی که به پدر و قوم خود گفت چی چیز را می پرستید؟ أئفكا آلهة دون
الله تريدون آیا جز خدا معبودان دروغین را می جویید؟ فما ظنكم برب العالمین پس گمان شما به پروردگار عالمیان چیست؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم سپس برای چاره‌جویی نگاهی به ستارگان کرد و گفت واقعا بیمارم. فتولوا عنه مدبرین آنگاه از وی روی برتافتند در حالی که او را پشت سر گذاشتند. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون او با استفاده از این فرصت به سوی معبودانشان رفت و با اشاره به خوردنی هایی که آنجا بود گفت چرا نمیخورید؟ ما لكم لا تنطقون شما را چی شده که حرفی نمیزنید؟ فراغ عليهم ضربا باليمين و در این حال بر ایشان ضربه شدید با دست راست وارد کرد. فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون چون این حال را دریافتند به سوی او با شتاب روی آوردند. گفت آیا چیزی را که خود می تراشید پرستش می کنید؟ در حالی که خدا هم شما و هم چیزی را که می سازید آفریده است. قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم قومش گفتند برای او بنای یعنی آتشخانه بسازید و سپس او را در آن انبار آتش بیفکنید. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين و این ترتیب خواستند طرح نابودی او را بریزند ولی ما ایشان را سخت ناکام ساختیم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين و گفت راه هجرت را پیش میگیرم و به سوی پروردگار خود میروم، او خود مرا راهیاب خواهد ساخت. رب هب لي من الصالحين چون به هجرتگاه خیش رسید با تضرع گفت پروردگارم به من فرزندی از زمره نیکوکاران عنایت کن. فبشرناه بغلام حلیم در این حال ما به او فرزندی بردباری را مژده دادیم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. چون به سن رسید که با او در تلاش و تکاپویش همراهی می کرد گفت ای بچگکم به خواب می بینم که تو را ذبح می کنم، پس ببین که رأی تو چیست. گفت ای پدرم آنچه به تو امر می شود انجام دی، به خواست خدا مرا از شکیبایان خواهی یافت. فلما أسلما وتله للجبين چون به این حکم تن در دادند او را به پیشانی او به زمین انداخت. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. و به او ندا کردیم ای ابراهیم خوابی را که دیدی واقعا راست کردی، حقا که نیکوکاران را چنین پاداش می‌دهیم. إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. بیگمان این رویداد آزمایش آشکاری بود و گوسفند بزرگی را فدای او کردیم. وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم. و بر او در نسل‌های بعدی این را گذاشتیم که سلام بر ابراهیم.
كذلك نجزي المحسنين. حقا که نیکوکاران را چنین پاداش می‌دهیم. إنه من عبادنا المؤمنين. بیگمان او از بندگان مؤمن ماست. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. و او را به اسحاق پیامبر صالح مژده دادیم. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. بر او و بر اسحاق برکت نهادیم و از دودمانشان برخی نیکوکار و برخی هم بر خویش به گونه آشکار ستم پیشه اند. ولقد مننا على موسى وهارون. بیگمان بر موسی و هارون منت گذاشتیم. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. و ایشان و قومشان را از آن اندوه بزرگ نجات دادیم. ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. ایشان را یاری دادیم و در نتیجه بر دشمنان خود پیروز شدند. وآتيناهما الكتاب المستبين. و به ایشان کتاب روشن را دادیم. وهديناهما الصراط المستقيم. و ایشان را به راه راست هدایت کردیم. وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون. و برای ایشان در نسل‌های بعدی این را گذاشتیم که سلام بر موسی و هارون. إنا كذلك نجزي المحسنين. حقا که نیکوکاران را چنین پاداش می‌دهیم. إنهما من عبادنا المؤمنين. ایشان واقعا از بندگان مؤمن ما هستند. وإن إلياس لمن المرسلين. و بیگمان الیاس از پیامبران بود. إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. چون به قوم خود گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ آیا